نمیاد. الان ساعت 2 بامداد زلیخا. هنوز تا صبح خیلی مونده. دیگه امیدی ندارم. نگفتم چه ساعتی از شب تا هر وقت که تونست بیاد. اما اونم چی کار کنه بیچاره؟ چند روز پیش پلیسا زدنش. الانم یه قدمی مرگه. شنیدم نمیتونه راه بره. چطوری برای عشق قدم برداره؟ لامپو خاموش میکنم. با این حال میخوابی؟ حالم خیلی خوبه. میخندم، حرف میزنم. به این فکر میکنم وقتی عاشق نیستم چرا بگم هستم. ببینم تو عاشق شدی؟ نه بابا دیوونه، به هیچ وجه. فقط گفتم اون عاشق شده. گفتم اگه ببینمش شاید بالاخره منم عاشقش بشم. مسخره اگه عقدو کنسل میکرد حتما منم عاشقش میشدم. چطوری کنسل میکرد؟ این همه قدرت از کجا می آورد؟ یه پسر تنها با بدن زخم و زیلی چطوری با این همه آدم بجنگه؟ اگه همین حمید ببینتش حتما میکشدش. از قدرت حرف نزن. آدمای قدرتمند عاشق نمیشن. این یه واقعیته. برو پرسجو کن. قدیما هیچ عاشقی پهلوون نبوده. همشون زخم و زیلی و ضعیف بودن. فقط از شکستن دلشون میترسیدن. از دنیا نمیترسیدن. شب بخیر. تو هنوز بیداری؟ تشنم بود، اومدم آب بخورم. اون نکبت داره به هم دروغ میگه. یه عادت خوب داشت، اینم اون بود که موقعی دروغ گفتن میگفت حرف بزن. حالا خودش دروغ میگه. یوسف؟ آره، پس کیو میگه؟ گفت اگه بابام ازت چیزی پرسید بگو دل به کار دادم. خب داره کار میکنه. نه بابا، اون گریه میکرد. واقعا گریه میکرد؟ اشک نمیریخت، صدای حق حق نمیومد. با خودش فکر کرده من نمیفهمم. گریه میکرد، اونم با حق حق. ولی جلوی من وانمود میکرد حرفایی که داره میزنه گریه داره. غذا چیزی هست؟ همین الان خوردی. به نظرت من میتونم با اون غذا بخورم؟ همه غذاها رو میخوره، چی به من میرسه؟ حالا چی به سرش میاد؟ من مطمئنم که یکی از عکساش قراره توی خونمون نصب بشه. یعنی چی عکس؟ قراره بمیره. برای اینکه فراموش نشه باید یه عکس ازش داشته باشیم. تو اتاق مهمان برای گیتار میذارم. گیتار رو از باباش میگیرم، میگم به عنوان یادگاری بدینش به من. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ دوست بچگیمه، یادش میافتم دیگه. الو. بله تیام. شما دوتا کجایین؟ مشغول کاریم دیگه. چرا این موقع شب زنگ زدی؟ یعنی تو هیچی نمیدونی؟ چیو نمیدونم؟ خب نکبت فردا روز عقدشه. عقد کی؟ بابا دختر حاج آقا نور محمدو میگم دیگه. آخ نه عقدش که یک شنبه بود. عزیزم معلومه تاریخشو تغییر دادن. فردا شب عقدشه، یک شنبه هم عروسیش. من به موثق دارم. ایدا چطور ممکنه رفیق؟ اصلا کارت عروسی رو دیدی؟ تاریخ و ساعت عقد برای یک شنبه است. ببینم اون خواهر کوچیکش اسمش چی بود؟ هایده. آره هایده، دقیقاً همون به خانمم گفته. باشه من دیگه برم. هی قبل اینکه بری ببین چی میگم. آه؟ یه وقت دوتاتون به فکر ماجراجویی نیافتینا. منظورم این نیست که ازش میترسم اما خب باید ازش ترسید. خیلی خوب باشه فعلا. تاج من بیدار بمونم یا بخوابم؟ ای بابا بخواب دیگه. کاری نمیتونی بکنی، در ضمن منم کاری نمیتونم بکنم. باشه خداحافظ. خداحافظ. برات غذا آماده کردم، من میرم بخوابم. نه دیگه نمیخوام. چیو نمیخوای؟ خب گرسنم نیست. یعنی چی؟ چرا گشنت نیست؟ چی شده؟ کی زنگ زد؟ تیام بود. تیام؟
چی میگفت؟ فردا عقد زلیخاست. کمکم کن، بگو چی کار کنم. چی کار میتونی بکنی؟ بابا اون میمیره. نمیمیره تاج. برای کسی که داره با یکی دیگه ازدواج میکنه نمیمیره. سال 2015 همه چی عوض شده. باشه، بیا غذاتو بخور. بعدش هم برو بخواب. تاج، فراموش کن که فردا عقدشه. عقد بدون رضایت انجام نمیشه. باید خودش بله رو بگه. اگر هم میخواد بگه بله، به یوسف بگو الکی خودش رو زحمت نده. اصلا چه دلیلی داره بهش بگی؟ فکر کن نه بهت زنگ زدن، نه از چیزی خبر داری.